موضوع فرهنگ رفتاری و جناب آقای دکتر علی بابایی‌زاد. سلام، صبح شما بخیر. سلام عرض میکنم خدمتتون و به همچنین بینندگان عزیز که برنامه رو دنبال میکنن. آقا حال کودک درونتون چطوره؟ خوبه. بله، و وقتی که شما راجع به خاک صحبت میکنید من یاد این موضوع میفتم که مرزهای عاطفی و روانی و ذهنی من میتونه بس پیدا کنه به هر آنچه که برای من اهمیت داره. میتونه بس پیدا کنه به خاک، به میهن، به نوع انسان، به کره زمین، به طبیعت و هر آنچه که من خودم رو جزئی از اون و در واقع در تعامل با اون میدونم. و آزادی سلامت روان رو به همراه میاره و اسارت تنگنا و افسردگی و اضطراب. خوبه که اینجا در واقع این خاک رو گذاشتید و نه تنها به این خاک بلکه به هر آنچه که ما احساس تعلق میکنیم آزادی اون، آزادی روان رو به همراه داره. بسیار عالی. آقا سپاسگزارم از این مقدمه خیلی زیباتون. خواهش میکنم. آقای دکتر بابایی‌زاد، ما تو طول هفته‌های گذشته از شروع کردیم از اون طیف به قول شما گوره خری نگاه کردن به همه چیز و مطلق گرا نبودن و خوب و بد رو جدا جدا ندیدن و اینها رو در یک سبد در کنار هم دیدن و یک اشاره خیلی زیبا و یه جمله شاهکار از شما که گفتین انسان‌ها رو همونطور که هستند بپذیریم. و بعد رسیدیم به اینجا که حالا این انسان از چه ابعادی تشکیل شده و چه ویژگی‌هایی داره. خوب از زبون خودتون یک بار مرور داشته باشید. این دفعه من باید تشکر کنم از جنبندی خیلی خوب شما. بله، تو فرهنگ رفتار ما آمدیم به سراغ تحلیل رفتار متقابل که روشی است برای شناخت روان انسان، یک تئوری شخصیته و هفته‌های پیش راجع به 3 حالت من والد و بالغ و کودک صحبت کردیم که حالا در این اسلاید هم داریمش. بله. وقتی که میگیم حالت من کودک یعنی بخشی که ما به دنیا میاد، مجموعی از رفتار، افکار و احساساتی که نتیجه بازنوازی هیجان‌ها، تجربیات، تصمیم‌گیری‌ها و آنچه که در زمان بچگی ما دریافت کردیم. بله. و کودک درون در واقع با ما به دنیا میاد و بعد از 1 سالگی تقسیم بندیش بیشتر میشه به کودک سازگار و منزوی و پرخاشگر و گفتم که در فرهنگ، نوع نگاه، خانواده و موقعیتی که فشار بیش از حد باشه کودک طبیعی کم کم شروع میکنه به طرد شدن، کنار گذاشته شدن و به جای اون بیش سازگاری یا منزوی بودن و افسردگی و حتی پرخاش و خشونت جاشو میگیره. این هفته ما باید بریم سراغ حالت من والد و ببینیم که والد درون ما که میگن چیست. پس بنابراین ما میخوایم راجع به والد با هم صحبت کنیم. بسیار عالی، بسیار عالی. تعریفمون از والد چیه؟ آیا همون والدیه که شبیه همون والدیه که ما داریم، شبیه پدر مادر، رفتارش این چنینه یا نه این یک عنوانه که صرفاً اطلاق میشه به این موضوع؟ خب شما ملاحظه میفرمایید که والد رو همیشه در بالا میکشن به صورت یک دایره با مرزهای مخصوص خودش. توی اسلایدی هم که شما دارین این چه؟ بله. بالغ رو وسط چون قراره که تعادل ایجاد کنه و کودک رو پایین. کودک پایینه چون با ما به دنیا میاد، میگن روانی باستانی. والد بالای بالا قرار میگیره چون از بیرون در درون ما درون اندازی میشه. خب کودک طبیعی درون آدم ها تقریبا مشابه است در روی کره زمین و هر جا که باشن، ولی والد کاملا بستگی به این داره که من کجا، با کی و طی چه موقعیتی بزرگ شدم. پس بنابراین والد نتیجه درون اندازی رفتار، افکار و احساسات رفتار و افکار و احساسات والدین من یا جانشین روانی اونها یا هر کی که در زمان بچگی برای من اونقدر اهمیت داشته که بتونم به واسطه اون بقا حاصل کنم. یعنی من رو در واقع بهم امنیت بده و از من مراقبت کنه رو من در یک جایی تو مغزم قرار میدم که بعدها به طور انتزاعی اسمشو میذاریم والد. پس برای این والد اون رفتار، افکار و احساساتیه که ما از والدینمون در درجه اول و بعد جانشین روانی مثل مامان بزرگی که منو بزرگ میکنه، معلم مهد کودک و یا اینکه برادر خیلی بزرگتره در درونم جایگزین میکنم، درون اندازی میکنم و بعد ممکنه که تا آخر عمر در من رفتارها و عملکردها و احساساتی رو ایجاد بکنه. در واقع هر کی پدر مادرش رو کوچولو شده تو مغزش داره انگار. و یه اشاره خیلی خوب کردین شما هفته گذشته، برخی از رفتارها ممکنه که نسل‌ها منتقل بشه بین اعضای اون دودمان و اون خاندان. رفتاری که درسته یا گاهی اوقات هم تو نسخه ناخوشایندش غلطه.
بله، چون درون اندازی مکانیسم است دفاعی و بدون فکر. این درون اندازی های دکتر یه بار یه تعریف کوتاه ازش میدین؟ یعنی چی؟ یعنی هر چی که من از والدم ببینم به درون خودم منتقل میکنم؟ تا به حال هسته آلبالو قورت دادین تو عمرتون؟ به کرات. منم بچه بودم قورت میدادم. در واقع اون هسته درون اندازی میشه، بدون تغییر میره در درون ما. درون اندازی مکانیسم دفاعی به طور ناخودآگاه که آنچه که در زمان بچگی ما نسبت به اون احساس امنیت میکنیم، مثلا مادری که از من مراقبت میکنه بنابراین بقای من رو حاصل میکنه، و یا با غلبه به اون باید احساس امنیت کنیم، مثلا چیزی که ازش ممکنه بترسیم، پس اونو درون اون میندازیم که بتونیم بهش غلبه کنیم. امنیت در هر صورت باعث میشه نیاز به امنیت که ما مفاهیمی رو بدون اینکه فکر کنیم بدونیم و یا تصمیمی بگیریم در درون خودمون جای بدیم. جای دادن ناخودآگاه بدون انتخاب و فکر کردن و تصمیم گیری برخی از مفاهیم و ابژه ها و غیره در درون ما اسمش درون اندازی. بنابراین یه بچه کوچولو که نیاز به امنیت داره و نوزاد انسان هم که اینقدر شکننده است و بعد کودک انسان که وابسته، اون پیام هایی رو که والدینش بهش میدن به طور کلامی، مثل که چطور باش و نباش و چه بکن و نکن، و روش های زندگیشون چطور هیجان نشون میدن و چطور رفتار میکنن و همچنین نوع ارتباطاتشون، همه اینها در درون اون بچه کوچولو تا 7 سالگی البته شروع میکنه درون اندازی شدن و نتیجه این درون اندازی ها رفتارهایی که از والدینش میبینه، تفکراتشون، احساساتشون، باورها و عقاید و باید و نبایدهاشون، همه روی هم والد درون ما رو تشکیل میده. اینطور میگم چقدر نزدیک به والدین خودمون این والد درون ما، در واقع یه نسخه کپی برداری شده با کمی تغییر. بله، و علل خصوص اگر با اونا بزرگ شده باشیم. الان میبینیم خیلی از بچه‌ها با مامان بزرگشون بزرگ میشن و والدین سر کارن. مامان بزرگم جانشین روانیه. هم دنبال این اصطلاح میگه، اصطلاح خوبه، جانشین روانی و جانشین عاطفی که شما، و باز اونم درون اندازی میشه و درون اون بچه قرار میگیره. و به هر حال انگاری که ما در این بچه مغزمون هزاران هزار و یا بسیار زیاد پیام داریم برای موقعیت‌های زندگی که در درون ما عملکرد ایجاد میکنه. ولی ببینین پس اون بچه کجا داره بزرگ میشه؟ تو چه جور خانواده‌ای؟ پدر و مادرش کیان؟ با چه نوع فرهنگی؟ در چه شرایط اقتصادی و اجتماعی پدر و مادر تأثیر میگیرن از اون؟ و با چه نوع نگاهی در درون پدر و مادر حالا اون داره اونجا کم کم بزرگ میشه، این پیام ها رو درون اندازی میکنه چون نیاز به امنیت داره. این نیاز به امنیت و بقا حاصل کردن از منظر روانشناسی تکاملی سرچشمه این داستانه و حالا والدش شکل گرفته به عنوان یک فرد بزرگسال. خیلی اوقات ممکنه که والدش در او فکر، رفتار و احساس ایجاد کنه، ولی موضوع اینه که آیا والدین در تمام شرایط رفتار، فکر و احساس سالمی داشته اند؟ آیا نوع فرهنگ و نوع نگاه بعد از گذر سالها نیاز به تصحیح و بروز شدن نداشته است؟ آیا این موضوع که گاهی اوقات ما در بین عده‌ای از آدم‌ها پیام‌هایی رو می‌بینیم که ضربه زننده است و یا کنترلگر برای دیگران، نتیجه همون درون اندازی و انتقال بین نسلی پیام‌های والد نیست که واقعا هست؟ پس بنابراین اهمیت والد اینجا و تجزیه و تحلیل اون و اینکه پیام‌های والد درون من چیه بسیار تا بسیار زیاده، چون ممکنه که برخی از این پیام‌ها برای اکنون و اینجا چیزی که بالغ قراره بهش پاسخ بده مناسب نباشه. یه مثال میزنی؟ بله، مثال میزنم. برای مثال ممکنه که در یک خانواده‌ای یک نوع آزار حقارت زنانه به عنوان ارزش داره انتقال پیدا میکنه. برای مثال مامان بزرگه اعتقاد داشته که زنها اصولاً لازم نیستش زیاد در مسائل دخالت کنن، به امور خونه بپردازن کافیه، و واقعا این رو به عنوان یک پیام که زن مطیع پارسای پسرزا
در واقع زن مناسبی برای زندگی است، در قالب انواع پیام‌های کلامی و غیر کلامی و هیجانی انتقال داده به مامان بزرگه. مامان بزرگ هم اینا رو پذیرفته و به عنوان ارزش‌های لایزال والد در درون خودش قرار داده و حالا به مامانه اینو انتقال داده و اون هم کم و بیش بر همین اعتقاده که آره بابا ما رو چه به این کارها، در واقع زنانگی مساویه با نداشتن بعضی از توانایی‌ها که غلطه. ابداً بنده اینطور فکر نمی‌کنم. یه وقت مخاطبین و بینندگان عزیز اگر از اینجا گوش می‌کنن نگران شدم یهو چی فکر بکنن که ابداً اینطور نیست. به یقین شما رو میشناسن. و بعد حالا دختری که مال نسل اینجاست نمیخواد اینطور باشه، دلش میخواد کار کنه، مستقل بشه، در واقع استقلال اجتماعی و برادر و پدرش در حال گفتگو و جدال سر تفکر اجتماعی، سیاسی یا اقتصادی و حالا مادر ممکنه صداش کنه از آشپزخونه که میخواد رو پای خودش وایسه، اقتصاد خودش رو داشته باشه، بتونه رو هویت اجتماعیش باشه، شغل داشته باشه و اصلا اینطور فکر نمیکنه که زنانگی مساویه با حقارت و طرد شدگی و بالغش به این نتیجه میرسه. اما خود این دختر ما در درجه اول با خودش در تعارضه، چون وقتی میخواد این کارو بکنه والد درونش میفته به جون کودک سازگارش و میگه که پیام‌های درونی، اضطراب درونی که نباید این کارو بکنی، این مال تو نیست، نمیتونی و هزار و یک پیامی که بخواد اون رو باز بداره. حالا تازه اگه با خودش کنار بیاد و بالغانه به این نتیجه برسه که بنده میخوام به عنوان نوع انسان جدای از جنسیت و آنچه که سلطنتم هست و در واقع هویتم هست برسم تلاش بکنه، ممکنه در تعارض با مادر قرار بگیره. اون مادر هم که نمیره که با یه پدر روشنفکر ازدواج کنه، بابا هم کم و بیش شبیه مادر است که با هم ازدواج کردن، برای این در تقابل با خانواده قرار میگیره برای به دست آوردن یک نیاز ساده انسانی که اصلا نیاز به جدل نیست، ولی اون مجبوره که جدل کنه و مجبوره که در واقع به خاطرش بجنگه. مثلا یه مثال میتونه باشه. داشتین توضیح میدادین که در واقع این به این مثال رسیم. شما داشتین میگفتین که اون کودک ممکنه که این اندیشه ها رو از والد خودش دریافت بکنه و حالا میرسه به جایی که باید با بالغش عمل بکنه نه با والدش و براش این مثال رو زدین. خوب که از همینجا ادامه بدین. بله. این به این معنا نیستش که هرچی که پیام والد نامناسبه، نه. خیلی از پیام های والد باعث بقای ما میشه و برای پاسخ به اکنون و اینجا هم خوبه. برای مثال اتیکت، چطور نشستن، صحبت کردن، چگونه آداب معاشرت رو رعایت کردن، مراقبت از کسانی که سنشون کمتره، حمایت کردن، احترام اونایی که سنشون بیشتره. بله، اینا همه پیام‌های والده که من یادمه در اون روز سالمندان صحبت کردیم که چطور والد گریزی باعث میشه که این فرهنگ خوب حاصل از والد هم از بین بره. ولی موضوع اینه که چون والد بدون فکر درون اندازی میشه، فکر کنید هر نسلی به نسل بعد در طول چند صد سال لازمه که پیام‌هاش دوباره سنجی شه. آخرین پیام ها ممکنه در طول زمان دیگه مناسب به پاسخ به اکنون و اینجا نباشه. هر آنچه که روزی مناسب بوده که تا ابد قرار نیست مناسب باشه. بنابراین در واقع این موضوع که چطور ما باید با والد درون روبرو بشیم قبلش این اهمیت رو ایجاد میکنه که بشناسیم این والد چگونه است، چه ویژگی‌هایی داره و به چند قسمه. یعنی من اگر فرصت امروز باشه مایلم که والد رو تقسیم بندیش رو 13 دقیقه زمان حداقل یه کوچولو بگم. بفرمایید. پس بنابراین تا الان ما مکانیسم درون اندازی رو گفتیم که چطور ناآگاهانه است، ولی والد رو میتونیم با توجه به نوع پیام ها تقسیم کنیم. برای مثال والد حمایتگر که درست و مرتب در واقع وای میسه و میخواد که در حمایت با دیگران قرار بگیره، در واقع کارش مراقبت، حمایت، تشویق، دوست داشتن و در واقع پشتیبان بودنه. مثل یه بچه کوچولویی که داره راه میره و مامانش اونو آروم آروم هدایت میکنه و بعد در بزرگسالی هم همینجور. فرض کنید که دوست ما مریضه، ما براش سوپ میپزیم میذاریم دهنش. همسرمون آره. یه بچه تو خیابون داره راه میفته زمین، یا بدونی که فکر کنیم میپریم و میخوایم نگرش داریم. اینا همه از در واقع پیام‌های والد حمایتگره. چه جالب. بله، حمایتگر یا تغذیه‌گر یا nurturing parent، یعنی والد تغذیه‌گر رو کمک کننده. و بعد اونور والد انتقادگر یا کنترلگر
که در واقع کارش تهدید، ارعاب، کنترل، نفی عزت نفس طرف مقابل و بسیار زیاد به تعصب‌ها چسبیدن و کنترل کردن و در واقع یه جوری میخواد با ایجاد ترس و وحشت و آسیب و ارعاب کنترل بکنه. کی رو کنترل بکنه؟ کودک سازگار درون طرف مقابل رو. پس بنابراین هر چقدر که والد حمایتگر میتونه مناسب باشه، که البته بیش حمایتگری هم بعدها خواهم گفت که باعث ایجاد حالتهای پاتولوژیک میشه، والد انتقادگر باعث آسیب میشه و در واقع ناراحتی. همیشه غالب اوقات. غالب. پس یه جنبه، یه وجه خوبم، یه رویکرد خوبم داره. داستان گورخر همیشه با ماست. خوب اون گورخرتون رو بیاریم با خودتون. کلا به عنوان یه سمبل میتونه باشه برای گفتگوهای خودمون تو این روز. این دفعه میارمش رو میزمه. جدا؟ بله. واقعا جدی میگم میتونیم گوشه میز بزنیم و واقعا به ما کمک بکنه از ابتدای گفتگومون تفکرمون رو ببریم مثلا تفکر گورخری، هیچ چیزی رو مطلق نبینیم. اتفاقا دیشب تو گروه یه خانمی گورخر کاغذی هم برام آورد، کاردستی درست کردن، خیلی خوشگله. بله. بسیار. و البته نوه‌شون گویا درست کرده بود و برام آورده بود. حالا گورخرمون رو میاریم دفعه بعد. بسیار. داشتین همینو میگفتیم. میگفتین که ممکنه که اون قسمت والد ما هم که انتقادگره بچه‌های خوبی هم داشته باشه و جنبه‌های خوبی هم داشته باشه. بله. بس بنابراین والد حمایتگر که اینقدر تشویق کننده است، چه در درون من که باعث میشه در اوج رشد بالغ من پتانسیل داشته باشم و بالقوه‌ای برای حمایت از خود، چه در بیرون من با کودک طرف مقابل یا روابط با دیگران، چقدر این حمایت میتونه مناسب باشه. ولی یک مادر بیش حمایتگر که اجازه نمیده بچهش استقلال رو کشف بکنه و در واقع رو پای خودش بایسته، اتفاقی که میفته اون بزرگ نباش پیدا میکنه و کودک معاب میشه و نمیتونه بعدها از عهده خودش به در بیاد. بنابراین بیش حمایتگری باعث عدم بلوغ میشه. تا جایی مسئولیت بپذیریم که مانع مسئولیت پذیری دیگران نشیم، حتی بچه‌مون. و والد انتقادگر که غالباً دردناک و ضربه زننده است، چون ببینید هدفش عزت نفسه، کنترل، آسیب، رعب و وحشته و میخواد که بر اساس آنچه که براش ارزشه دیگران رو کنترل کنه. حالا درست هست یا نیست مهم نیست، چون اون میخواد، این وجه از روان من میخواد. اما در درون ما چی ایجاد میکنه؟ میگن گفتگوی درون. من هر کاری میکنم والدم میفته به جونم، میگه کم بود، درست نبود، اون گوشش لپر بود، یا چرا گفتی؟ و در بیرون چی ایجاد میکنه؟ آسیب. ولی ممکنه که در یک نوع نگاه بسیار جزئی، میگم بسیار کمه اما وجود داره، در مورد فردی که بالغ قوی نداره و نمیتونه و همیشه توسط والد کنترل شده، حالا تا اجالتا مراحل رشدی رو طی کنه، یه مقداری خیلی کم و ناچیز اون والد انتقادگر اون رو کنترل کنه تا اون برسه به رشد بالغ. منتها این میزان انقدر کمه که در جوامع پیشرفته و خانواده‌های سالم و فردی که روان مناسبی داره اصلا به کار نمیاد راستش بخوای و در واقع این اتفاق میفته. منتها با توجه به زمانمون میگم که والد بعدها نیاز به عمیق شدن داره، یعنی نیاز دارم من توش عمیق شم و بگم جنبه‌های دیگه از والد چه میتونه باشه. یه اسلاید داریم به صورت کارتون که خیلی بامزه نشون میده این در واقع والد بالغ کودک درون رو. بله. میتونیم ببینیمش آقای پاس؟ منتها حالتهای ناسالمش رو نشون میده. تو این اسلاید داریم. الان داریم میبینیم. آره. تو این اسلاید ملاحظه میکنید اون در واقع شکل شماتیک سفید دست به سر مونده که با زندگی من یه لحظه کوتاه بیام کنار شما از روی لپتاپ شما ببینم. آره حتما. نگاه کنید. دارم میبینم. بله. اینجا میبینیم که اون شکل سفید انگاری که من موندم چه کار کنم با زندگیم. وا ماندم. اما در درون نشون میده که والد انتقادگر درون من افتاده به جون کودک سازگار، اون پایین داره گریه میکنه. ما به این میگیم گفتگوی درون، عذاب نفس، احساس گناه یا ترس یا ناکامل بودن. مدام والدی که با کودک در تماسه، من هر کاری میکنم اون پیام‌های پدر و مادر که در زمان بچگی مورد توبیخ و آزار و نفی عزت نفس میشد، در بزرگسالی هم هر جا دنیا باشم در درونم ول کنم نیست
و از سوی دیگه بالغ درون این آدم مونده دست به دهن و اونقدر قوی نیست که بتونه جلوی این گفتگوی درون رو بگیره، بتونه پیام‌های والد رو آنالایز کنه، تحلیل کنه، ببینه آخه چقدر درسته و همچنین با یک حمایت و اجازه درونی کودک درون رو باز جذب کنه و به امنیت برسونه. اینه که ما اینجا تو این اسلاید فردی می‌بینیم که حالت ناخوشی داره، یه خورده بیشترش نوراتیک و عصبیه و نمیدونه که چه کار باید بکنه، که البته کاملا به صورت کارتون کشیده شده در واقع، که در درونمون این شکلی نیست. نه چقدر گویاست، چقدر خوب بود که این اسلاید آوردین شما. با چه مدت، یعنی واقعا همه ما دوچار همچین تعارضاتی میشیم بین والد و کودکمون و چیز طبیعی این تعارضه، فقط این که ما چطور مدیریتش بکنیم این تعارضات رو از ما یک انسان سالم و طبیعی میسازه، یا نه فقط آدم‌هایی که دچار اختلال یا حالت‌های پاتولوژی یا بیمارگونه هستن یه همچین ویژگی‌هایی دارن؟ نه، واقعیت اینه که همه انسان‌ها این تعارض‌ها رو دارن، همه. این چیز غریبی نیست. غریبی نیست، وقتی من میگم میشه در درون درکش کرد، ولی هر چقدر فرد در زمان بچگی تو محیط والدگونتری بزرگ شده باشه، در سالارانه، پدر سالارانه یا قدرت سالارانه و مطلق گرایانه، گوره خری نبوده باشن پدر مادرش، مدام اون رو درست و غلط باید و نباید، ارزش و ضد ارزش مدام کنترل کرده باشن و جهت داده باشن، خب این آدم والد قوی‌تر و سهم‌بین‌تری در درون اندازی میشه که بعدها حالا با مکانیسم والد گریزی که هفته بعد خواهیم داشت ممکن حتی برعکسش رو اجرا کنه و به دیگران آسیب بزنه. خیر و صلاح اون بچه رو نمیخوان، غیر از این نیست که پدر و مادر آیا چیزی جز صلاح بچه‌شون میخوان و آیا غیر از این دلیل برای رفتارشون وجود داره؟ واقعا درست میگی. یه مامان ناآگاه 10 برابر یک مامان آگاه زحمت میکشه، زمان میذاره، بیماری ایجاد میکنه، تا آخر عمرش هم به پای بچه‌ش و این بیماری که در اون ایجاد کرده و حالتهای ناخوش میشینه، زندگیشو به باد میده و در واقع انرژی که میذاره بسیار بیشتر از یک مامانیه که روان سالمتری داره و آگاهه و به جا نوازش میده، به جا کنترل میکنه، به جا تحلیل میکنه، خودش هم از زندگی خودش لذت میبره، دقیقاً به زندگی فردیش هم میرسه و بعدم بچهش بزرگ میشه همیشه قد در واقع فلان لباس مامانش نمیمونه به دامان مامانش. بنابراین در واقع یک مادر آگاه با زحمت کمتری در حین استقلال خودش و فرزندش کودک پروری میکنه و بعد اون بچه بزرگ میشه زندگی خودشو داره، ولی اون پدر و مادر ناآگاهن که خیلی البته بیشتر زحمت میکشن، خیلی انرژی میذارن و تمام قصدشون هم خیر و صلاحه، ولی چون نمیدانند این زحمت نه تنها به نتیجه نمیرسه بلکه زحمت مضاعف هم ایجاد میکنه تا به آخر اون. حالا برو بعد مشکل ارتباطی ایجاد میشه، اعتیاد هست، نمیدونم مشکلات روانی هست، واقعا میتونه جلو بره. ریشه همه ایناست دیگه. این تمام مسائلی که ما به عنوان مسائل اجتماعی و بین فردی و درون روانی میشناسیم ریشهش در زمان کودکی ماست. حالا همین کودکی هم بخشش هم که اون ژنتیک و ساختار مغزی و دوران تنها دلیل نیست، ریشهش اونجاه. بله تنها دلیل که نیست. یعنی خیلی از اونهایی که خدای نکرده دچار همچین مشکلاتی هستن، خدای نکرده اعتیاد و شاید طولو رو تماشا میکنن و علاقمند به دانش هم هستن، این نمیتونه بهانه خوبی باشه براشون که خب پس من دیگه مقصر نیستم، با ریشه در کودکیم داره فلان. گرچه که قدم اول انالان برای ترک اعتیاد همینه که بپذیره خودش رو و مشکلش رو و در واقع دنبال مقصر نگرده، ولی 12 تا قدم داره این قدم میکشه. و در این من فکر کنم که چقدر زمان داریم دوستان؟ 3 دقیقه. 3 دقیقه بس بعد جمع‌بندی بکن. من منظورم این بودش که در واقع ریشه مسائل روانیمو در زمان کودکی است و زیر اون ژنتیک و دوران رحمی و در واقع ساختار مغزی است. اما به این معنی نیست که همشونه. ما در تعامل با جامعه، فرهنگ و روان و همچنین زیستیم. داشتین راجع به پدر و مادری میگفتین که خیلی بیشتر زحمت میکشن نسبت به پدر و مادری که طبیعی رفتار میکنن و کودک طبیعی رو بار میارن و در نهایت تا آخر عمرشون هم درگیرن، نه خودشون به خوبی میتونن از زندگی شخصی خودشون لذت ببرن و نه اجازه میدن اون فرزند به شکل طبیعی رشد بکنه و تبعاتش رو هم فرزند باید متاسفانه بکشه. راه حل چی؟ واقعا متاسف میشه. راه حل بسته به این که اون بچه در چه سن و سالی است، آیا بزرگساله، کودک هنوز، نوجوانه، یه خورده متفاوته،
ولی به نظر من یک راه حل اشاره بهش دارم برای هممون. من نیاز دارم که خودشناسی کنم و به خودم بیندیشم و مراقبه درون کنم و یک بخش بزرگی از این خودشناسی یعنی اینکه ببینم اون پیام‌های والد من چیه در تمام موقعیت‌های زندگی، کدوماش به درد من میخوره هنوز و اونو بیارم در بالغم بشه نظام ارزشی من و کدوماش تاریخش گذشته و دیگه مناسب اکنون و اینجا نیست و در واقع نمیتونم ازش استفاده کنم و بس به جای اون پیام هایی که دیگه تاریخش گذشته با بالغم در واقع پاسخ مناسبی رو بیندیشم و تبیین کنم. خودشناسی بخشیش تحلیل کودک درون و هیجان‌ها و تناسب اون هیجان‌ها و در واقع تفکرات با اکنون و اینجاست و بخش مهمیش هم تحلیل والد درون منه، چه در جنبه والد حمایتگر و چه در جنبه والد انتقادگر. تا اینو نشناسم و تا نبینم خودشناسی شکل نمیگیره و صرفاً میشه یاد گرفته هایی که من رو به سمت حرف زدن پیش میبره ولی در عمل کمکی به من نمیکنه. برای من مادر یا پدر یا فرزند فرق نمیکنه. بعد از اینکه شروع میکنم به خودشناسی و تحلیل این پیام ها، اون وقتی که رفتارم تلطیف میشه دیگه به عنوان یک پدر سلطه‌گر توسط بچم شناخته نمیشم. یکم شک میکنم به اینکه این تصمیمی که گرفتم واقعا درسته و واقعا به صلاحه. شاید چیزی جز این باشه. دقیقاً. ببینید با این مثال فکر میکنم تمامش کنم. یک کشاورزی بود که اعتقاد داشت مزرعه ما بسیار تا بسیار اصیله. میگفتن چرا؟ میگفت ما از همون چاه آبی که پدرانمون آب میکشیدند با ریسمان و غرغره و سطل آب میکشیم و مزرعه‌مون رو آبیاری میکنیم با همون شیوه. بعد این مزرعه اصیل ورشکست شد و خشکید و رفت به کارش، دیگه اصلا مزرعه‌ای نبود و بیابانی بود. در حالی که مزرعه بغلی بود که رفته بود و بروز شده بود و آبیاری قطره‌ای رو آورده بود و خیلی به تکنولوژی جدید رسیده بود و پاسخ مناسب و بقا حاصل کرد. آقای دکتر بابایی، آقای پاس امروز دیگه دارن سنگ تمام میذارن کارگردان تلویزیونیمون. من و شما و تصویری که آوردین رو همزمان به روی آنتن فرستادم. خیلی ممنونم. دیگه خیلی مرسی. آدم هضم کنه. در واقع اینجاست که ما بعد واقعا نگاه کنیم به چی میگیم مثالت. اون مزرعه‌ای که میان پدر و پدران و همه از اون چاه آب میکشن بود دیگه به درد امروز نمیخوره. با افزایش جمعیت و روش‌های متفاوت کشاورزی و که متخصصان هزاران برابر من بهتر میدونن، ما باید به روز بشیم. و وقتی که من به عنوان پدر یا مادر یا فرزند یا هر عضوی از جامعه در هر جایگاهی که هستم میام و این پیام‌های والد درونم رو دوباره سنجی میکنم، میبینم که خیلیاش مناسب هنوز، چرا که نه، و بعضی هاش نیاز به تغییر داره در بالغ و نه والد، چون والد درون اندازی میشه و ثابت و در واقع به درد پاسخ به اکنون اینجا نمیخوره. ببینید حالا چقدر اون خانواده سالم تر میشه، چقدر رفتارها تلطیف میشه، چقدر نگرش انسانگرایانه و مهرورزانه رشد پیدا میکنه. در غیر این صورت اینها عمل نخواهد کرد. آقای دکتر علی بابایی زاده، از شما سپاسگزارم. من هم از شما و تیم همیشه خوبتون. من امیدوارم که میشه این رو ازتون در واقع بپرسم که درسته یا نه. همه ما که عضو باشگاه طلوع هستیم، به هر حال صبح بلند میشیم و حالا تلویزیون تماشا میکنیم یا میایم و توی استودیو قرار میگیریم، میتونیم این رو داشته باشیم که از توضیحات شما ببینیم که کدوم وجه از درون ماست که الان پررنگ‌تره، با چه شکلی خودم رو تحلیل بکنم و به فرمایش شما به خودشناسی برسم و دنبال نسخه‌ای نباشم برای اینکه الان یه چیزی رو قرار بشنوم که من رو خوب کنه، بلکه این خودم هم که تصمیم به خوب شدن میگیرم و البته در گونه‌ای از موارد شاید نیاز به حضور و مشاوره دارم. بله واقعا من با شما موافقم. خودشناسی یک سفر درونی است. در سفر هم راه‌ها باید و بیراه‌ها و کشف و شهودها. بسیار عالی. آقا سپاسگزارم. امیدوارم که روز خیلی خوبی داشته باشین. هفته خوبی ان شاء الله، هفته بعد باز هم شما رو ببینیم.